مازندران کجا بریم که شاهد پاییز هزار رنگش باشیم؟ اولیش جنگل مازیچاله که زیباترین طبیعت پاییزی شمال کشور رو داره. بعدش برنجستانکه که یه دریاچه رویایی وسط جنگله. بعدیش جنگل دالخانیه، یه مسیر ماشینرو جنگلی و بهشتی. بعدیش هم که پارک جنگلی تلاره که تو دوست داشتنی ترین شهر مازندرانه. اگه میدونی بگو کدوم شهره. بعدیش دریاچه علندانه که درختای پاییزی و خوش رنگش هر کسی رو شگفت زده میکنه. اما بعدیش معروف به پادشاه پاییز، دریاچه چرت که به شدت توصیه میشه. جاده جنگلی کلاردشت و عباس‌آباد هم رویایی و بی‌نظیره. و مورد آخر ایستگاه قطار شیرگاهه که مخصوص ویدیو و عکسای پاییزیه. لایک این ویدیو یادت نره و بگو مازندران دیگه چه لوکیشنای پاییزی داره.